Aferin. Helikopter mi? باشه من نمیام بابا فهمیدم من نمیام اون که هلیکوپتر همه بگیریم جنگی جنگ خودت با دو طرفه خب از این نمیدی؟ خوب بودا ولی شیوه چقدر میگیره میفرسته عادیه نگی خوبه نزدیکه مرزم میشه میذارم بزنم اینجا هم ببین گربه مجسمه
Başına bak. Çağırır. Hadi. Garga. Sağ mısın? Şimdi bakayım bana ne bitiriyor diye. Passate bere in خونه. Tamam şurada verin. Yazayım.
Go. من فوق çok hoşçakalın. این بر خاطر شروع
گاز باز گذاشته. گرداندین آبجیمی را داشت همونو که اومدیم و برگشتیم بعدی را رفتیم